سلام، امیدوارم حال همتون خوب باشه. خوشحالم که یه برنامه دیگه همراه شما هستم. شما فکر میکنید که سفید شدن موها ربط به ژنتیک داره یا ربط به کمبود مواد معدنی داره؟ البته که تو بعضی از افراد عامل ژنتیک باعث سفید شدن موهاشون میشه، ولی تو خیلی از افراد دیگه که ژنتیک دخالت نداره، کمبود مواد معدنی، استرس و یک سری از عوامل دیگه تأثیر دارن که باعث زودتر سفید شدن موهاشون در سن جوانی میشه. توی این فایل من میخوام اول صورت مسئله رو با هم بررسی کنیم، ببینیم که چه عواملی باعث سفید شدن موها میشن و بعد راهکارها و راه حل‌هایی رو به شما ارائه بدم که بتونیم موهای سفید رو تبدیل کنیم به موهای تیره طبیعی بدون استفاده از مواد شیمیایی و یا رنگ مو. راهکارها و راه حل‌هایی که ارائه میدم ترجمه شده از صحبت‌های دکتر اریک برگ و خانم باربارا اونیل هستش که راهکارهایی خیلی ساده ولی تاثیرگذاره. ببینید، بدن ما مثل یک گیاه، مثل یک گل میمونه. یعنی وقتی که بهش مواد معدنی، مواد مغذی کافی، نور، اکسیژن، هوای مناسب به گیاه میرسه، این گیاه به خوبی رشد میکنه، برگ‌های سالمی داره، به موقع گل میده، اگر بوته میوه باشه به موقع میوه میده و خیلی سالم و سرحاله. ولی به محض اینکه مواد غذایی، مواد مغذی داخل خاکش کم بشه، این گیاه هر چقدر هم بهش آب مناسب بدی، اکسیژن داشته باشه، نور کافی بگیره، ولی به خاطر اینکه مواد مغذی داخل خاکش کم شده، این گیاه شروع میکنه به زرد شدن و شما تو این فکری که خب من این نور کافی داره، آبش هم مثل قبل دارم همون سر وقت آبش رو به مقدار کافی هم میدم، اکسیژن هم داره، همه چیز خوبه، چرا پس این گیاه زرد شده؟ به خاطر اینکه مواد مغذی داخل خاکش کم شده. بدن ما هم همینطوره. وقتی که بدن ما کلا مواد معدنی که ما استفاده میکنیم همه از خاک به دست میاد و در زمانهای گذشته پدران، مادران، پدر بزرگها، مادر بزرگها و انسانهای گذشته تا همین 40-50 سال پیش منظورمه، هر خانواده‌ای برای خودش زمین کشاورزی داشت، باغ میوه داشت، گاو و گوسفند و مرغ و خروس داشت و تمام مواد غذایی که استفاده میکرد همه ارگانیک و سالم بودن و اصلا از سموم کشاورزی و کودهای شیمیایی هم استفاده نمیکردن. آبی هم که میخوردن آب چشمه و رودخانه و اینها بود. ولی الان مواد معدنی داخل خاک نسبت به 50 سال پیش 50% کاهش پیدا کرده. اینم به چه دلیله؟ اینم به این دلیله که مدام این زمین ها داره کشت میشه، پی در پی داره کشت میشه و فرصت تغذیه کردن به خاک نمیدن. چون راه درستش اینه که وقتی که یک محصول کاشته میشه و برداشت میشه، اون خاک باید با کامپوست غنی تغذیه بشه و بعد محصول بعدی کاشته بشه. ولی متاسفانه صنعت بزرگ کشاورزی به خاطر کشت انبوهی که انجام میده و به خاطر سودهای کلانشون این زمین ها رو پی در پی میکارن. این باعث میشه که خاک مواد غنیش رو از دست بده، مواد معدنیش رو از دست بده. به همین دلیل هم استفاده از مواد شیمیایی مثل کودهای شیمیایی، مثل فسفات برای اینکه محصولات خوب رشد بکنه، به مقدار زیاد رشد بکنه و از آفات دور باشه، اونها هم تأثیر داره در از بین بردن مواد مغذی خاک. خب به خاطر همینه وقت ما هرچی سبزیجات و میوه و غذاهای سالم میخوریم باز میبینیم که کمبود مواد معدنی داریم. یعنی خودمون هم موندیم که خب من که دارم سبزیجات میخورم، میوه میخورم به مقدار زیاد، مواد غذایی سالم میخورم، پس چرا بازم مواد معدنی بدنم کمه؟ چرا ویتامین های بدنم کمه؟ خب به همین دلیله که توضیح دادم. در واقع کلروفیل رنگدانه گیاهانه که به گیاهان رنگ سبز میده و ملانین رنگدانه موی انسانه که به موی انسان رنگ تیره میده. همونطور که یک گیاه
اگر آب کافی، نور کافی، اکسیژن کافی بگیره ولی مواد مغذی داخل خاکش کم باشه، باعث میشه که این رنگدان، این کلروفیل هاش کم بشه و شروع بکنه از رنگ سبز به رنگ زرد تبدیل شدن. موی انسان هم همینطوره. وقتی که مواد مغذی بهش کم برسه باعث میشه که اون رنگدانه های موی انسان شروع بکنه به کم شدن و آروم آروم موها شروع میکنن به سفید شدن. مهمترین مواد معدنی که باعث تیره شدن موی انسان میشن مس، آهن و ویتامین B12 هستن که ما با تأمین اینها در بدنمون به راحتی میتونیم موهای سفید رو به آرومی به مرور تبدیل کنیم به موی سیاه و جلوگیری کنیم از زودتر سفید شدن موها در سن جوانی. مس یه ماده معدنی و یونی هستش که به آنزیم ها در بدن کمک میکنه تا فعالیتشون رو به درستی انجام بدن و بدون حضور این یون ها و مواد معدنی فعالیت های بیوشیمیایی در بدن به خوبی انجام نمیشه. حالا چرا کمبود مس در بدن ایجاد میشه؟ مهمترین عاملش استرس هستش. استرس باعث ترشح کورتیزول میشه، باعث بالا رفتن کورتیزول میشه و کورتیزول باعث میشه که هم اجازه نده مواد معدنی و مس جذب بدن بشن و هم به راحتی اینها رو از بدن از طریق ادرار کردن و عرق کردن دفع میکنه و تو بدن جذب نمیکنه. کارهایی که ما باید بکنیم، یکی این که به روش هایی که خودمون میدونیم استرس رو کم بکنیم در بدنمون، اضطراب رو کم بکنیم، احساس خوب در خودمون ایجاد بکنیم و راهکارهایی رو میتونیم انجام بدیم که در ادامه من براتون توضیح میدم. اولین راه حل نوشیدن گرین جوس هستش که یکی از توصیه های مکرر خانم باربارا اونیل که توصیه میکنن که اگر شما روزی 3 بار هر بار 1 لیوان گرین جوس بنوشید، این باعث میشه که به مرور در طی چند ماه آینده موهای سفید شما تبدیل بشه به موی تیره طبیعی و جلوگیری میکنه از سفید شدن موها در جوانی. توصیه میکنن که شما میتونید سبزیجات برگ تیره رو مثل اسفناج، مثل کرفس، مثل خیار و یکی از مهمترین اینها علف گندم هستش. علف گندم اون قسمت سبزه گندم که تا 70% کلروفیل داره و خیلی یعنی یه سوپرفود خیلی خوبیه. اینها رو با هم مخلوط کنید، میتونید آب لیمو هم توش بزنید که خوش طعم‌تر بشه، بریزید توی میکسر با هم میکس بکنید، روزی 3 مرتبه هر بار 1 لیوان بنوشید. به خاطر کلروفیل بالایی که اینها دارن و مواد مغذی بالایی که دارن، نوشیدن روزی 3 لیوان از این گرین جوس باعث میشه که ملانین یا همون رنگدانه های موی شما هم به مرور شروع بکنه به بیشتر شدن و رنگ موی شما رو از سفیدی تبدیل بکنه به رنگ تیره طبیعی. مورد بعدی استفاده از روغن باتانا هستش. روغن باتانا از دانه های درخت باتانا در امریکای مرکزی، امریکای جنوبی و هندوراس گرفته میشه که در خیلی از محصولات مراقبت از مو هم استفاده میشه از این روغن. اگر شما این محصولات مراقبت از مو رو میگیرید، اگه دقت بکنید بعضی از این محصولات رو ترکیبشون نوشته که روغن باتانا استفاده شده. شما میتونید روغن باتانا رو با روغن رزماری با هم مخلوط کنید و هفته 1 تا 2 بار به پوست سرتون به صورت دایره‌وار ماساژ بدید. ماساژ دادن این روغن به پوست سر باعث تشدید جریان گردش خون در پوست سر میشه و جذب بهتر این روغن ها و مواد مغذی به وسیله کلروفیل و تولید ملانین بیشتر میشه. میتونید روغن باتانا رو من سرچ کردم از طریق آمازون و ایبی و اینها میتونید بخرید و استفاده مکرر از اینها، یعنی نوشیدن گرین جوس روزی 3 مرتبه و استفاده از مخلوط روغن باتانا و روغن رزماری باعث میشه که در طول چند ماه آینده موهای سفید شما به رنگ تیره طبیعی تبدیل بشه. و موارد دیگه ای که کمک میکنه به شما، یکی فعالیت ورزشی هم دلیلش اینه که باعث تشدید جریان خون بدن و همینطور تشدید جریان گردش خون در زیر پوست سر میشه. همینطور خوردن فیبر زیاد، دانه ها، آجیل ها
بادام هندی، تخم آفتابگردان، آووکادو، نارگیل، روغن زیتون، اینها هم مس زیادی دارن که میتونن کمک بکنن به تولید رنگدانه بیشتر در مو. و همینطور فعالیت ورزشی هم جدی بگیرید، اون هم باعث تشدید گردش جریان خون در بدن و در زیر پوست سر میشه. از اینکه تا اینجا وقت گذاشتید و این برنامه رو تماشا کردید بسیار سپاسگزارم. براتون آرزوی سلامتی، شادی و موفقیت بیشتر دارم. روز و شب خوبی داشته باشین. خدا نگهدار همتون.